طرز تهیه حلوای آردی افغانی. سلام دوستای عزیز، به چینل ما خوش آمدین. امروز طرز تهیه حلوای آردی افغانی را نظر به خواهش یکی از دوستا براتون نشان میدم. خدا کنه طرز تهیه خوشتان بیاد و برای تماشا کنین، ببینین به چه قدر آسانی به زودی یک حلوای بسیار خوشمزه تیار میشه و مصرف زیاد هم نداره. از وسایل بسیار کمی که شما در خانه دارین میتونین یه حلوای مزه‌دار شما جور کنین، نوشجان کنین و سرو کنین. مواد لازم: یک پیاله آرد، نیم پیاله بوره یا نظر به ضرورت چقدر شما شیرینی میپسندین، آب یک پیاله 200 میلی لیتر، روغن 3/4 پیاله که 170 میلی لیتر میشه و یک قاشق هیل. پسته، بادام و گلاب حسب خواهش شما میتونین به اضافه کنین. روغن بوره نظر به ضرورتتان. روغن داغ میکنیم و میگذاریم که خوب داغ شود. باز به او آرد اضافه میکنیم و سرخ میکنیم. روغن داغ است، آرد به اضافه میکنیم و همراه مکسرک دستی او را شور بدین. کارتون ساده تر میشه و باید 4 طرف از او شور بدین تا خوب سرخ شود و میگذاریم که رنگش کم طلایی زرد شکل شد. باز به او آب علاوه میکنیم. وقتی رنگش کم طلایی زرد رنگ شد به او آب، بوره، هیل اضافه میکنیم و خوب شور میدیم را تا هم حلوا یک دست شود که کلش یک رقم مخلوط باید شود. زمانی که آرد همراه روغن سرخ میشه باید بسیار کم رنگ طلایی باشه که شما به او بوره و آرد هیل اضافه کنین و این خودش رنگش باز تیره میشه. شما تشویش نکنین که رنگ از تیره نخواد شد سفید خود آمد، نه حتما رنگ از تیره میشه. وقتی حلوا پخته میشه که از دیوارهای ظرف خدا جدا میکنه، به این شکل به نظر میرسه حلوا پخته شده. حال حرارت کم میکنیم و روش سرپوش میگذاریم و حلوا رو بر مدت 5 دقیقه یا 10 دقیقه به دم میگذاریم. بعد از 5 دقیقه یا بیشتر ببینین چقدر حلوا خوب دم گرفته و آماده است. چون این سرخ شده زیاد به دم ضرورت نداره و سرو میکنیم. حال حلوا را به ظرف دلخواهتان انتقال بدین، به او بکشین و هر رقمی که خوش دارین شما میتونین حلوا را دیزاین کنین. به این شکل ساده که من دیزاین میکنم شما هم میتونین را دیزاین کنین. به همراه یک چاقو یا هر چیزی که قابل دسترس است شما میتونین حلوا رو دیزاین کنین و به شکلی که در تصویر میبینین و بسیار سادگی دیزاین میشه. توسط بادام، پسته، گلاب خشک هر چی قابل دسترس است شما میتونین این دیزاین کنین و به شکل زیبا و سرو کنین. خدا کنه این طرز تهیه خوشتان آمده باشه. دوستان عزیز ببینین به چی سادگی یک حلوای مقبول درست شد و به حد خوشمزه والی هم از بورش، شکرش همیشه نظر به اینکه چقدر شما شیرین میپسندین اضافه کنین. خدا کنه ویدیو خوشتان آمده باشه. اگر خوشتان آمد لطفاً لایک، شیر، سابسکرایب و کامنت کنین. وقت خوش دوستان عزیز، روزای خوش براتون میخوایم. شاد و موفق باشین.